خیلی نشونه ها اون موقع گرفتم و بعد از اینکه وارد این مسیر شدم نشانه هایی که بعد از ورودم به این مسیر گرفتم که الان این نشانه ها رو به شما میگم، یه جورایی انگار ویدئوی درباره من داره الان ضبط میشه. به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو ستاره درخشان، درود بر تو که بهترین یا لایق عالی ترین و بهترین زندگی. رویا تاروخ هستم و مبحث امروزمون: آیا این شخص شعله دوقلوی من هست یا اینکه من دچار توهم شدم؟ ممکنه برای خیلی از شما با وجود اینکه خیلی از نشانه ها رو دارید دریافت میکنید در رابطه با شعله دوقلوتون، اما یه وقتا یک سری سوال ها توی ذهنتون ایجاد بشه و سردرگم بشید و ندونید که باید چه تصمیمی بگیرید و اصلا نمیدونید که آیا تو مسیر هستید یا نه. و دایرکت من گاهی وقتا چنین پیام هایی رو دریافت میکنم که خیلی از شما عزیزان سردرگم هستید. تصمیم گرفتم که ویدئویی آماده کنم و با شما به اشتراک بذارم تا جواب سوالتون رو بگیرید. پس تا انتهای ویدئو با من باشید. خب چند وقت پیش من یک کامنت خوندم در رابطه با همین مبحث شعله دوقلو بود موضوع ویدئو. عزیزی نوشته بود اصلا چجوری میتونید اینو ثابتش کنید، این مسئله شعله دوقلو رو اصلا با چه منطقی میشه قبولش کرد، در صورتی که خودشون هم یه جورایی میدونستن که توی مسیر هستن اما سردرگم بودن. ببینید با هیچ منطقی نمیتونیم مسئله شعله دوقلو رو و مسیر شعله دوقلو یا جفت‌های روحی رو بیایم برای دیگران ثابتش کنیم، به خصوص برای اشخاصی که توی این مسیر نیستن. میدونید مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که مثلا کسی تا حالا غروب خورشید رو ندیده باشه لب دریا و بعد من بیام غروب خورشید رو توصیف کنم، اما ایشون چون حسش نکرده و ندیده، هر چقدر من بیام از رنگ غروب خورشید بگم، از طیف رنگ ها بگیرم، از بازتاب نور خورشید توی آب دریا بگم، از هر کدوم اینا هر چقدر که من بگم، باز برای اون شخص تا تجربهش نکنه قابل شاید یک تجسم داشته باشه، اما نمیتونه تا زمانی که خودش از نزدیک نبینه غروب خورشید رو حسش کنه. یا اینجوری براتون بگم، دقیقاً مثل ثابت کردن خیلی چیزهایی که با چشم دیده نمیشه اما میدونیم وجود دارن، اما طبق یک سری شواهد میشه گفتش که اینا وجود دارن. یا مثال دیگه که من میتونم بزنم، شما زمانی که خواب میبینی و اون احساسی که توی خوابت تجربه کردی، اون حسی رو که توی خوابت داری، آیا میتونی به شخص دیگه انتقالش بدی؟ آیا اون اتفاقاتی که توی اون خواب افتاده برای شما، توی اون رویا برای شما افتاده، میتونید تشریحش کنید برای شخص؟ نه، خودت حسش کردی و اون انرژی اون رویا توی وجود خودت میمونه و نمیتونی برای شخص دیگه توصیفش کنی. مسئله شعله دوقلو مربوط به مسیر معنویه. کسی که به عنوان مثال میاد میگه که من تجربه پرواز روح رو داشتم، برون فکنی رو داشتم، این تجربه رو داشتم که اگر مثلا کسی داره یک نوع رفتاری رو میکنه من حسش میکنم، من متوجهش میشم، یا اینکه شهود من فعال، شهود من، سطح شهود من خیلی بالاست، دریافت‌های من خیلی بالاست و من این چیزها رو حس میکنم، میفهمم، میبینم، اما نمیتونی ثابتش کنی. برای کسی قابل قبول نیست، قابل باور نیست و نمیتونی ثابتش کنی. مسیر شعله‌های دوقلو همینه. کسی که توی اون مسیره، اون قلبش، اون حسی که داره، اون گواهی درونش، اونه که فقط باهاش حرف میزنه و بهش ثابت میکنه که تو توی این مسیر هستی. اما دیگران نمیتونن تو رو درک کنن. چرا؟ چون کسی که این مسیر رو نرفته و تجربهش نکرده نمیتونه درکش کنه. و همه ما میدونیم توی مسیر شعله دوقلو بودن
نشانه های خاص خودش رو داره، نشانه های عجیب خودش رو داره. من اگر بخوام در رابطه با نشانه ها بگم و حتی در رابطه با تجربه خودم بگم نشانه هایی که خودم دریافت میکنم، انقدر این نشانه ها عجیب و خاص هست که مال خودمه. اصلا ممکنه این نشانه هایی رو که من دریافت میکنم شما اصلا دریافت نکنید. یک سری نشانه ها جمعی هستن، مثل نشانه های اعداد، مثل اینکه مثلا اسم شخص رو میبینید، مثل رؤیا بینی ها. اما یک سری نشانه ها مختص مثلا خودتونن که حالا در موردشون صحبت میکنم برای اینکه گره ذهنی شما باز شه. میدونید چجوریه؟ توی رابطه شعله های دوقلو ما جسممون و روحمون درگیر میشه. جسم ما گاهی وقتها بر حسب همون افکار ما، من اینجا فکر و منطق رو دارم میگم، بر حسب همون افکار ما یک سری عکس‌العمل ها داره و یک سری کارها ما انجام میدیم که این برمیگرده به همون خودآگاه رفتار کردن ما. اما اون ناخودآگاه رفتار کردن و اون ناخودآگاه دریافت کردن ها برمیگرده به روح ما. اینو گفتم که یک مسئله رو براتون باز کنم. شعله های دوقلو ما میگیم جفت های روحی. ایرانی ها معمولاً به شعله های دوقلو میگن جفت های روحی و من هم توی ویدیوهام عزیزای دلم گفتم توی ویدیوهای من شعله های دوقلو و جفت های روحی یکی هستن. همدم روحی متفاوته، یکی دیگه است که میتونه همسر باشه، میتونه دوستای صمیم باشه، اینا همدم های روحی هستن. اما شعله، هر کسی یک شعله داره و اون همون جفت تو هست، همون نیمه تو هست. توی مباحث شعله های دوقلو ما میگیم یکی بودن، دو روح که به دو نیم شدن، یعنی یک روح بوده به دو نیم شدن. ما یک خود برتر داریم و بعد برگرفته شده از این خود برتریم. مؤنث الهی و مذکر الهی اومدن روی زمین، مسیر خودشون رو طی کنن، مسیر تکامل خودشون رو طی کنن و در دوره آخر زندگی، در تناسخ آخرشون به اتحاد و وصال هم میرسن که این تناسخ آخر میفتن تو مسیر رشد و معنویت. تا اینجاش. حالا این روح ما، همون ناخودآگاه ما که میگن شما جذبتون، هر چیزی رو که بخواید به دست بیارید، هر چیزی رو که بخواید جذب کنید، باید افکارتون، فرکانس های ذهنیتون تأثیر بذاره روی ناخودآگاهتون. اون موقع میتونید اون چیزی رو که میخواید به دست بیارید و جذبش کنید. و زمانی که روح من آگاه هست از وجود شعله دوقلوی من و لحظه ای که ارتباط برقرار میکنی با شعله دوقلوت، اونو میبینیش یا حتی عکس اونو میبینی. من داشتم پیامی که دوست عزیزی گفته بود من عکسش رو دیدم و احساس میکنم یک عمر میشناسمش و اصلا حس میکنم که شعله منه. حالا من نمیتونم بگم تنها اکتفا کنیم به عکس، چون برای خود منم پیش اومده. بله، منم مثلا 2 سال پیش یک دوستی رو که میشناختم عکس ایشونو دیدم و خب بعد احساس میکردم یک عمر ایشونو میشناسم، ولی ایشون میتونه توی زندگی گذشته من جز دوستان من، جز همدمهای روحی من بوده باشه. و یا اینکه دوستی که الان دارم، یکی از دوستانی که در مسیر شعله های دوقلو هستن ایشونم و شعله دوقلوی خودشون رو میشناسن، صحبت هایی که گاهی با هم میکنیم انقدر من و ایشون همزمانی هامون با هم و یکی هست، خیلی عجیب، که به این نتیجه رسیده بودیم که ما توی زندگی گذشته یک ارتباط خیلی خیلی قوی، مثلا خواهر برادر، 2 تا خواهر، حالا هر چیزی، یک ارتباط اینجوری با هم داشتیم، همدمهای روحی هم بودیم تو زندگی گذشته. پس این میتونه باشه. گاهی وقتا یک سری آدما رو احساس میکنید که میشناسیدشون، این میتونه باشه. اما ببینید شعله دوقلوی شما مثل یک آهنرباست، یک کشش عجیب دارید و زمانی که از هم دور هستید احساس میکنید یه چیز درونتون داره میجوشه و یک خلایی درونتون کاملا احساس میکنید و نبودش رو حس میکنید. نه نبوده از سر وابستگی ها، باز اینو هم میگم، اینا رو مدام من مجزا میکنم که یه وقت تأثیر روی روابط، مثلا کسایی که تو مسیر همدمایی روی هستن گاهی وقتا ممکن احساس کنم تو مسیر شعله‌های دوقلو هستن، میخوام کامل تشخیص بدید. این حس میاد سراغشون. خب و این روح شما هست که شعله شما رو میطلبه
و میشناسه و زمانی که شما با شعلتون ارتباط برقرار میکنید کاملا انگار این روحتون کشش داره نسبت به هم. و وقتی که جدایی بین شعله های دوقلو پیش میاد، دقیقاً همون شعری که یک بارم توی یک از ویدیوهام گفتم، من خود به چشم خویشتن دیدم که جانم میرود. و زمانی که این جدایی پیش میاد میبینید که واقعا انگار جانتون داره میره، چون اون شعله شما هست. اما تشخیص مسیر شعله های دوقلو، اینکه حالا الان میخوای بفهمی که آیا این شعله شما هست یا نه، 3 تا راه کلیدی داره. اولین راه اینه که مدام هر لحظه توی هر موقعیت و هر شرایطی وقتی که شعله شما دیگه نیست، جدا شدید، یک طنین خاصی مدام از این آدم توی قلب شماست. مدام داره تکرار میشه این آدم. هر چی میخوای بهش فکر نکنی، یه دفعه داری یه کاری انجام میدی، حس میکنی صداشو میشنوی. یک طنین عجیبی اصلا به صورت متداوم هر چقدر هم که بگذره، 1 سال، 2 سال، 3 سال از این آدم میمونه. و فکر نکن فقط تویی که ترک شدی داری حسش میکنی، شعله تو هم تو همین شرایطه. حالا هر چقدر هم که بخواد فرار کنه، هر چقدر هم که تلاش کنه وارد رابطه با کارمیکش بشه، نمیدونم رابطه دیگه ای رو تجربه کنه، اصلا میرن وارد رابطه دیگه میشن برای اینکه بخوان شما رو فراموش کنن. و زمانی که شما دیدی شعلت وارد رابطه با کسی دیگه ای شده، اینجوری فکر نکن که چرا این اتفاق افتاده. نه، این یه درسی رو باید پاس کنه. همونجوری که تو داری آگاه میشی، همونجوری که تو داری توی مسیر معنویت رشد میکنی، اونم باید رشد داشته باشه. کارمیکش میاد یک سری درس ها بهش میده و حتی یک سری اتفاقات داره براش میفته که بخواد آگاه شه روی تو. من چه گوهری رو از دست دادم، من کیو از دست دادم. و اذیت میشه، درد میکشه. این صدای بودنش، اون گواهی دلت. خود من یادمه زمانی که تقریبا 3 سال پیش بود از شعلم جدا شدم، من که اون موقع با مباحث شعله دوقلو آشنا نبودم، اما همیشه تو هر موقعیتی یکی ته دلم بهم میگفت این برمیگرده، رویا برمیگرده، فقط بسپار به خدا. همین، رویا برمیگرده، بسپار به خدا، به خدا اعتماد کن. و من تنها کاری که میکردم میگفتم خدای من همه زندگیمو به تو سپردم و به تو اعتماد میکنم. روزهای خیلی سختی رو میگذروندم، درد خیلی زیادی رو میکشیدم، اما یه ندایی درون من میگفتش که این آدم زندگی توه، این مال رابطه یا توه. رویا صبر کن، صبور باش. دومین چیزی که برای ماها پیش میاد و اتفاقی که برای ما میفته، تأثیر عمیق و بزرگی که شعله‌های دوقلومون توی زندگی ما دارن. بیداری معنوی ما. یعنی عزیز دلی که در مسیر آگاهی خودشناسی افتاده بعد از رفتن شعله دوقلوش توی مسیر شعله دوقلو بس. اگر شمایی که داری الان این ویدیو رو میبینی دقیقاً تو موقعیت و شرایطی قرار گرفتی که توی مسیر آگاهی بیداری خودشناسی داری میری جلو و داری روی خودت کار میکنی، روی عشق ورزیدن به خودت داری کار میکنی، این نشانه ای از بودن در مسیر شعله دوقلو هست. شما میافتید تو مسیر معنویت، روبرو میشید با بخش‌های تاریک وجودتون، میاید روی کودک درونتون، روی شفای کودک درونتون کار میکنید، با تروماهاتون میاید کنار، میاید ترس‌هاتون رو میپذیرید، ترس‌هاتون رو تبدیل میکنید به ایمان. خیلی چیزها رو درونتون تغییر میدید، میشید یه آدم دیگه، میکوبید خودتون رو از نو میسازید. اتفاقی که برای من افتاد رویای 3 سال پیش این نبوده، یکی دیگه بود. تو مسیر معنویت افتاده بودم، اونم دقیقاً موقعی که اولین دیدار من با شعله دوقلوم پیش اومد.
یادمه تازه من وارد این مسیر شده بودم، اما انگار این شعله اومد که آتیش این مسیر رو بیشتر کنه و خب درگیری و وابستگی من زیاد شد، خیلی وابسته شدم و ایشون از مسیر من خارج شد. اون موقع میگفتم چرا سرزنشش میکردم، اصلا برام قابل قبول نبود، اما الان با عشق براش بهترین ها رو آرزو میکنم و آرزو میکنم هر جایی که هست بهترین ها رو تجربه کنه، چون هر تجربه ایشون انگار تجربه منه، چون اصلا شعله منم. من رویایی که الان جلوی شما نشستم، شعله‌مو هر روز درون خودم حسش میکنم، هر روز به شکل‌های مختلف. و کلید سوم، از طریق اعداد، از طریق رویاها، از طریق اینکه مدام اسمشو میبینی. و حالا یک سری از تجربیات خودمو میگم. چه یه تایم کوتاه جدایی که قبلا برامون پیش اومده بود بین من و شعله‌ام، تقریبا حدود 6 سال پیش، الان دیگه 3 سال باز ما جدا شدیم، 6 سال پیش ما یه تایم جدایی 2 ماهه داشتیم. توی اون تایم جدایی 2 ماهه اتفاقی که افتاد، من نشانه هایی که گرفتم خیلی جالب بود. مدام پرنده می‌دیدم، اصلا من نمیدونستم اون موقع شعله دوقلو چیه، جفت روحی چیه، اما میدونستم که کائنات و جهان هستی بهت نشونه میده که عشقت برمیگرده. توی مباحث جذب بودم، قانون جذب عشق، و خیلی جالب که دقیقاً شوهرمو جذبش کردم. اون موقع با قانون جذبشون برگشت. بعضی از عزیزان میگن که خب رویا، ممکن حتی براشون این قانون جذب که آموزش میده آیا توی زندگیت کار کرده؟ بله، من اصلا اون موقع با قانون جذب ایشون رو برگردوندم، ولی الان دیگه این کار رو نکردم. از زمانی که ما با مباحث شعله دوقلو آشنا شدم، اصلا میدونم که نباید این کار رو الان انجام بدم. اگر هم فکر میکنم یک سری چیزها رو میخوام جذب کنم، اما قبل از جذب یک چیز رو میگم: با توسل و توکل به خداوند و خدایا من به زمان بندی تو ایمان دارم. در زمان خودش اتفاق میفته، اما به زیباترین شکل اتفاق میفته. این اتحاد و وصال. و خب نشانه هایی که اون موقع میگرفتم: پرنده، 2 تا کبوتر قمری، یک کمد من داشتم داخل یعنی آپارتمان که بودیم، توی راپله که بالاتر میرفتیم اونجا گذاشته بودم، یک سری وسایل اونجا میذاشتم و پرنده ها روی اون رفتم. بعد از اینکه ایشون رفت و من نشونه خواستم، اونجا تخم گذاشتم و جوجه هاشم به دنیا اومد. یه روز تو فکر بودم و همون موقع در آپارتمانو که باز کردم، پرنده افتاد جلوی پام. مدام به شکل‌های مختلف اعداد 11 22 اینا رو همش میدیدم و اون موقع آشنایی میگم نداشتم، اما با مباحث قانون جذب آشنایی داشتم و از طریق آموزه هایی که از کتاب 4 اثر فلورانس من چیزهایی رو یاد گرفتم که می اومدم جذب میکردم. پیشنهاد میکنم حتما این کتاب رو بخونید. از طریق اون آموزه ها من نشانه ها رو به شکل های مختلف می دیدم و حالا نشانه های دیگه ای که مثلا مثل این انگشتری که حلقه‌ای که توی دست من هست، که موقعی که خود ایشون بودن به عنوان هدیه، زمانی که نشانه از خدا خواستم خدایی به من نشونه بده که ایشون شعله من، یعنی آدم زندگی من هست یا نه. اون موقع میگم با مباحث شعله آشنا نبودم و به عنوان هدیه دریافت کردم. اسم خودشون اصلا روش بود و حتی خودشون نمیدونستن، اون اسمی که من صداشون میکردم و حتی ایشون نمیدونستن، یا حتی گلی که برای من خریده بودن. خیلی نشونه ها اون موقع گرفتم و بعد از اینکه وارد این مسیر شدم، نشانه هایی که بعد از ورودم به این مسیر گرفتم که الان این نشانه ها رو به شما میگم، یه جورایی انگار ویدئوی درباره من داره الان ضبط میشه و پس خوب به نظرم به نشانه ها دقت کنید. نشانه های هر کسی متفاوته و میگم گواهی دلتون و حواستون باشه. نشانه هایی که حالا من میگرفتم و الان هم میگیرم، یکی از نشانه ها این بود که مدام به شکل های مختلف یه دفعه اسمشون رو میدیدم. دقیقا لحظه ای که تصمیم میگرفتم اصلا نمیخوام دیگه، میخوام اصلا زندگیمو تغییر بدم، میخوام اصلا یک رابطه جدید رو شروع کنم، میخوام اصلا وارد یک رابطه دیگه بشم. و هر کاری که میکردم، همون روزی که به معنای واقعی واقعا تصمیم میگرفتم، گفتم دیگه تمام. باورتون نمیشه، یک بار 1 سال خورده پیش بود، یه روزی شعله من اینو بفهمه شاید خودش باورش نشه، دقیقا همون روزی بود که من تصمیم گرفتم که برای همیشه اصلا ایشون کلا حذف شه همه جوره.
و من بعد از 1 سال خورده از جدایی ایشونو دیدم، توی خیابون دیدم و شوکه شدم، باورم نمیشد. اون موقع این نشونه رو دیدم. نشونه دیگه که بعدش باز مثلا اینجوری که تصمیم میگرفتم، یه دفعه روی گوشی من پیام میومد، اسمشون میومد بالا که توی اینستا فالوش کن. حتی همین امروز دقیقا روی گوشی من پیام اومد که فالوش کن. تصمیم گرفتم ویدیو رو ضبط کنم و این پیام برای من اومد. اینا همون نشونه هاست. نشونه های دیگه از طریق رویاها. توی همین مدتی که همین 3 سالی که این اتفاق افتاد، یادمه یه بار خیلی خوب راز و نیاز کردم، ماه کامل و گفتم خدایا با هم حرف بزن، الان میخوام وصلشم بهت و تو با هم حرف بزن، میخوام باید چه کار کنم. خواب ایشون رو دیدم و توی خواب یادمه با کارمیکش بود، اما اومد پیش من میگفت رویا میخوایم بریم فلان جا، با همون میای؟ بعد من میگفتم خب این که با اینه. بعد نگاه میکرد، ببینید من توی چشماش که نگاه میکردم فقط عشق رو میدیدم و با عشق نگاه میکرد، میگفت رویا میای؟ بعد نمیدونستم چه کار کنم، گفتم باشه میام. اون وقت پسر ایشون، چون خب شعله من پسر داشت و منم یه دختر داشتم، هر دومون جدا شده بود و این عقدمون ازدواج دوممون بود. بعد پسرش تو خواب اومد به من گفت مامان، همیشه منو مامان صدا می‌کنه، مامان بیا دیگه، بیا اصلا بمون 2-3 روز. بعد من گفتم وای 2-3 روز؟ خب من که باهاش زندگی نمی‌کنم. بعد این الان با این مثلا این شخص تو رابطه است. بعد اومد کنار من گفت رویا بیا. گفتم 2-3 روز. گفت بیا خواهش میکنم بیا. بعد دیدید خواب از خوابت میری یه جای دیگه. اون وقت بعدش دیدم که توی ماشینش هستی. ماشین، پشت ماشین خودش نبود، همسرم پشت ماشین نبود. یه لحظه نگاه کردم بغل دستم نشسته بود، سرش گذاشت روی شونه من و همون حالتی که بغض داشت دستمو گرفت و گفت رویا خواهش میکنم بیا. گفتم چرا؟ شخصی که کار میکشه، حالا شخصی که مثلا توی خوابم باهاش تو رابطه بود، حالا ما نمیگیم کار میکنه، اصلا شاید همدم روی فرقی نداره، باهاش بود، برگشت یک نگاهی کرد که این نگاه برای من خیلی آزاردهنده بود. نگاه بدی که به اون کرد و لحظه‌ای که همسرم بهش نگاه کرد احساس کردم که خیلی داره توی این رابطه درد میکشه. یعنی حفظ ظاهر میکنه اما از درون داره درد میکشه. بعد یه دفعه بهش برگشت گفتش که همون شخص بهش برگشت گفتش که نمیای بشینی پشت ماشین، پشت فرمون. حالا ماشین تو حرکت هم بود. گفت چرا الان میام. بعد برگشت یه نگاه به من کرد، دستامو محکم گرفت و گفت روی خواهش میکنم بیا. دلم نمیخواد تنها باشم. و من از خواب بیدار شدم. دلم نمیخواست این خواب تموم بشه. دلم میخواست باشه. این یک بار این خواب بود، یک رویا بود. یک بار رویای دیگه که من دیدم این بود که دست منو گرفته بود، گفتش که باز میخوایم بریم بیرون، آماده شو میخوایم بریم بیرون. و زمانی که دست منو گرفته یه دفعه بهم یه نگاه کرد، گفت رویا. گفتم بله. و من خیلی دلم میخواد برگردم اما نمیتونم. خیلی خیلی حالم بده رویا. و یادمه همون موقع وقتی که اینجا داشت بهم میگفت، ببینید ماهایی که با شعله هامون هستیم حس میکنیم همدیگه رو، میفهمیم. من تایمی که با شعلم زندگی میکردم باورتون نمیشه، اما واقعا حس میکردم ایشونو. تو چشمش که نگاه میکردم همه چیز درونش رو میدیدم. بگذاریم از اینکه حالا من یک سری انرژی های درونم، چاکراهام بعضیاشون خب فعال هستن و یک سری خیلی چیزا رو حس میکنم، کاری به مسئله نداریم. اما شعله من و ایشون هم همین بود. من و ایشون دوتامون آدم هایی بودیم که فقط و زمانی که نگاه به هم میکردیم میفهمیدیم، اصلا حرف همون میفهمیدیم، درد همون میفهمیدیم. و توی اون خواب وقتی که اینجوری نگاه به من کرد، میخوام برگردم رویا، نمیدونم چجوری چی کار کنم. حالش بد بود. و باز یک رویای دیگه ای که من دیدم چند وقت پیش دیدم دقیقاً، حالش بد بود و توی همون خواب بغض کرده بود. یه گوشه نشسته بود، داشت یه چیزی رو انگار کباب میکرد. بعد یه دفعه من دید، به هم نگاه کرد، گفتش که بیا بشین اینجا. بعد گفتم خدایا برگشته، نگاه کردم ماشینش هم هست، بیا بشین اینجا. رفتم. بعد بهم گفت رویا حالم خوب نیست، خیلی حالم بده، میخوام بیام چه کار کنم. و
حتی یک بار یه رویای دیگه که دیدم دستمو گرفته بود، گفت بیا میخوام بهت یه چیزی نشون بدم. گفتم چی؟ منو برد، حالا اسم نمیارم کیا رو نشون من داد، 2 نفر رو من نشون داد، گفت من میخوام بیام اینا رو چیکار کنم، با اینا چجور بجنگم. رویا میخوام برگردم. و بگذریم از، حالا میگم این رویاهایی بودش که خب خیلی واضح بود و دلم خواست باهاتون به اشتراک بذارم. بگذریم از این چیزهای دیگه که رویاهای دیگه که دیدم به شکل‌های مختلف. این رویاها بود اعداد، خیلی اعداد رو میدیدم، مدام 11 از لحظه‌ای که ایشون رفته بود مدام این اعداد رو میدیدم و حتی جوری بود که گاهی وقتا دخترم خب در رابطه با اعداد اطلاع داشت، میگفت مامان دیگه خسته شدم از بس عدد نشون دیدی. یعنی خودش هم میدید، گاهی وقتا بهم میگفت. و حالا در رابطه با دخترم که گفتم یه چیز دیگه رو هم بگم، یادم تقریبا چند هولوش 1 سالی بود که ایشون رفته بودن. اوایلی که رفته بودن خب دختر من همش میگفت مامان برمیگرده، اسمشون رو می آورد، میگفت برمیگرده، باباشم برمیگرده. ایشون گفت باباشم برمیگرده و مامان اینو مطمئن باش. اصلا من احساس میکنم فقط رفته یه مسافرت، همش احساس میکنم رفته برنامه در نوردی، اصلا فکر نمیکنم که رفته. ببینید خب نسل الان، بچهای نسل الان، ایشون 18 سالشه، بچهای نسل الان خیلی آگاه هستن، خیلی چیزها رو اصلا اینا حس میکنن و اصلا اینا میان بهمون درس میدن، درس خیلی چیزا رو. و بارها من میگم من اصلا نپذیرفتم و میدونم، مطمئنم که این اتفاق میفته. یعنی ما حتی نشانه ها رو از زبان اشخاص دیگه هم میتونیم به شکل‌های مختلف دریافت کنیم. و یادمه حتی یه روز یه موقعیت و شرایط برای من پیش اومد بود برای ازدواج. البته من میگم تو اون موقعیت خب نمیخواستم قبول کنم، اما یک بحث و قرار کاری هم بود که من با ایشون داشتم و وقتی که میخواستم برم خب دخترم فکر کرد که حالا مثلا من میخوام بپذیرم و اینا. لحظه‌ای که میخواستم از خونه بیام بیرون اومد محکم منو بغل کرد و از شدت فشاری که دقیقاً توی همون تایمی که حالا جدایی پیش اومده بود بین ما، دخترم خیلی آسیب دید، خیلی. و تقریباً نمیدونم چندین ماه، 7-8 ماه بود اصلا گریه نکرده بود و همون لحظه اومد محکم منو بغل کرد و احساس کردم داره میلرزه. از خودم جداش کردم، داره گریه میکنه. حتی خوشحال بودم داره گریه میکنه، همش اون دلم میخواد گریه کنم نمیتونم به خاطر همون شوکی که بهش وارد شده بود. بعد بهم گفتش که مامان، گفتم جان، گفت باباشم برمیگرده ها، قبول نکنی کسی رو ها. بعد خندمش، گفتم قربونت برم مامان، مگه حالا من میخوام قبول کنم؟ نه مامان نگران نباش. بعد داشت گریه میکرد، گفت مامان لطفاً. گفتم نه مامان باشه قربونت برم. و اینجایی که اینجور بهم گفت دیدم این چیزایی که من بود بشنوم و همون ندایی بود که از زبون دیگران داشت بر من جاری میشد، همون صحبتی بود که از زبون دیگران داشت بر من جاری میشد. و بگذاریم که مثلا یه دفعه باز تصمیم میگرفتم از مسیر، مثلا یه دفعه میگفتم مثلا نه نمیخوام منتظرش باشم، مسیرم میدونم نمیخوام منتظر باشم و اسمشون رو مدام جاهای دیگه میدیدم. یا خیلی اتفاقات، خیلی نشونه های خاص روی گوشی میگم که مدام پیام میومد که فالو کن، این پیام میومد اسمشون میومد فالوش کن. یا یکی از عزیزانی که میگه، از دوستان خیلی خوبی که یه جورای انرژی کندالینیش فعاله، دقیقاً 1 هفته پیش بود، خیلی جالب بود، با من که داشت صحبت میکرد به من برگشت گفتش که من یه چیزی میخوام بهت بگم. رویا گفت چی؟ گفتم من از زمانی که تو رو دیدم تا همین لحظه‌ای که دیگه جدا شدیم از هم مدام داشتم میدیدم و من این اتفاقات که برام میفته بی دلیل نیست. تقریبا 1 هفته پیش بود، داشتم میدیدمش و قشنگ احساس میکنم که خیلی چیزا داره تغییر میکنه. اینا رو گفتم جز نشونه ها. 3 راه کلیدی: به قلبتون اعتماد کنید، توی دلتون مدام این تنین انداخته میشه که اون بر میگرده. و اینو الان میگم، تاکید میکنم عزیزای دلم، بعضیاتون میاد برای من دایرکت پیام میدید که رویا این نشونه ها رو من دارم میبینم، این چیزا هست، آیا شعله منه؟ من فقط یک چیز بهتون میگم، ببینید دلتون چی میگه، همین، مغزتون نه، قلبتون چی میگه. میخوای اتصالت قوی بشه، مراقبه و مدیتیشناتو مدام انجام بده.
سعی کنید تو لحظه باشید، سعی کنید در زمان حال باشید. تمام ویدیوهایی که باهاتون به اشتراک میذارم همه اینا بهتون کد میده، همه اینا برای مسیره، همه اینا برای بیداری معنوی هممون هست. من همه اینا رو هم خودم دارم یاد میگیرم و هم با شما به اشتراک میذارم. و در نهایت بعد از این 3 تا کلید کار دیگه که باید انجام بدید. الان فهمیدید دیگه تو مسیر هستید یا نه؟ مرحله آخر که مهمترین مرحله هست، تحت هیچ شرایطی نباید وابسته باشید. اصلا کائنات و جهان هستی این کار رو با شما میکنه که شما وابسته نباشید، به هیچ چیزی وابسته نباشید. شما باید به این نقطه برسید که دنیا همه هیچ و اهل دنیا همه هیچ. ای هیچ برای هیچ بر هیچ مپیچ. و عزیزای دلم، این دنیایی که ما داریم توش زندگی میکنیم به هیچ چیزش نباید وابسته باشیم و باید خودمون رو پیدا کنیم و باید برگردیم به منبع اصلی. شعله تو رو ترک میکنه که بس چی به منبع اصلی. این عشق شعله توه. بگذریم از این که حالا آسیبی که به تو زده تو رو ترک کرده که اونا کارماشون رو پس میدن، اونا هم دردهای خودشون رو میکشن. و من رویایی که الان اینجا نشستم و در مسیر جفتای رویی هستم، آدمی شدم که نه دیگه به این فکر میکنم کی میاد، انتظار بکشم، اصلا شاید مسیر من از ایشون جدا باشه، همه اینا رو پذیرفتم، تسلیم شدم. این همون تسلیم شدنه. تسلیم بشید، همه چیز رو بسپارید به خدا و اعتماد کنید به خدا و به زمان بندی خدا اعتماد کنید. عزیزای دلم، من با بند وجودم از کاری که کردم نتیجه گرفتم و الان توی مسیری هستم. حتما پیشنهاد میکنم ویدئوی چگونه شخص را شیفته خودمون کنیم، این ویدئو رو حتما ببینید. اونایی که ندیدن حتما ببینید. توی این ویدئو هم خیلی چیزها، خیلی کدها بهتون میدم. و من الان به نقطه‌ای رسیدم که رسالتم برام مهمه، هدفهام برام مهمه، شعله من برای من مهمه، برای من محترمه، اما من دیگه دارم با شعله خودم درون خودم زندگی میکنم. دیگه حتی دنبال جسمش نیستم. اگر بنا باشه بیاد، خب میاد، در زمان بندی الهی میاد. اگر بنا نباشه بیاد، خب هرچند که ما میگیم در تناسخ آخر اتحاد شعله های دوقلو اجتناب ناپذیره، اما میخوام اینو بهت بگم، باید به این نقطه از تسلیم برسی، با همه وجود تسلیم بشی که حتی بگی اگر هم نیاد من دارم زندگی میکنم، من باید مسیر خودم برم جلو. شاید اصلا من باید وارد یک رابطه دیگه شم، شاید اصلا باید یک زندگی جدید رو بسازم. اگر قرار باشه این اتفاق بیفته، کائنات و جهان هستی مسیر رو باز میکنه. ویدئویی که در رابطه با شعله های دوقلو و رابطه جدید من گذاشتم، اگر عزیزی ندیده این ویدئو رو حتما ببینه، که گفتم در رابطه با همین مسئله وارد رابطه جدید شدن. اما دارم اینو بهتون میگم، اگر باید اتفاق بیفته میفته. من انقدر اعتماد کردم به این مسیر، به خدا، به جهان هستی، به کائنات، که فقط الان تمرکزم روی خودم، آگاهی خودم، خودشناسی، رشد خودم، خوشحالی خودم، تفریح‌های خودم، سفرهایی که میخوام برم، رؤیاهایی که داشتم، رؤیاهایی که داشتیم با شعله دوقلو. تمام رؤیاهایی که داشتم گفتم شعلت بود، مگه تو نبودی؟ شعله تو مگه تو نیستی؟ باید بهشون برسی. یه روزی بهش میگفتی قراره با همین کارو بکنیم، به این میرسیم، الان خودت برس. من دارم این کارها رو میکنم به خاطر خودم، چون عاشق خودم شدم، چون میدونم من لایق عالی ترین و بهترین زندگیم، چون دلم میخواد به رویاهام برسم، به خواسته هام برسم و براش تلاش میکنم، براش وقت میذارم و با عشق دارم زندگی میکنم. اصلا زندگی من یه چیزی دیگه شده. اصلا زمانی که حتی شعله دوقلوی من که برگشتم میگه اصلا رویا تویی، یه رویای دیگه است، یک رویای رها، رویایی که عشقش عشق بی قید و شرط، رویایی که نگاهش به زندگی عوض شده، یکی دیگه است. اولش شروع کردم به خاطر شعله‌ام یه سری کارا رو کردم، اما دیگه شدم یکی دیگه. نه، رویا خودت، تو هر کاری میکنی باید به خاطر خودت باشه و دقیقاً هدف همینه. عزیزای دلم، کسایی که تو مسیر شعله دوقلو هستن، شما هر کاری که میکنید باید برای خودتون باشه. تسلیم مسیر بشید.
توی مسیر باشید، با عشق با خودتون رفتار کنید و رها باشید، تسلیم باشید. بازم میگم این نور روشن شد، یه لحظه تمرکز من به هم ریخت. اگر به این مسیر شک کردی، فکر کنم جوابتو گرفته باشی. به قلبت رجوع کن، به مسیر اعتماد کن و با عشق این مسیر رو طی کن. و یک چیز رو بهت میگم، چه آقا باشی چه خانم، یادت باشه تو خیلی ارزشمندی. اگر این دردها رو کشیدی، درد جدایی از شالت رو کشیدی، برای این بوده که تو رشد کنی. و اگر رشد نکردی اما بی‌تاب برگشت شالتی، فعلا باید بری جلو تا به اتحاد برسی. پس مسیرت رو قشنگ طی کن. از دایره امنت بیا بیرون و رشد کن. قوی شو و قدرتمند شو. دوست عزیزم، قسمتی و بخشی از درباره من هم در این ویدیو ضبط شد و برات از صمیم قلبم آرزوی بهترین ها رو دارم. خوشحال میشم که از کانال هم حمایت کنید، کانال رو سابسکرایب کنید. اگر سابسکرایب ندارید ویدیو رو لایک کنید، نظر ارزشمندتون و احساستون رو برای من بنویسید و با عشق بهت میگم که یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.